بیاین بابا به آلاباما. رسیدیم به ایالت آلاباما و شهر برمینگهم که همونطور که می‌بینید حسابی داره بارون میاد، خنکه و دوباره برگشتیم تو قسمت پاییزی ایالت‌های آمریکا. توی ولاگ قبلی که ایالت میسیسیپی رو دیدین، کسل کننده ترین جایی که دیده بودیم. امیدواریم که آلاباما بهتر باشه و داریم مسیرمون رو ادامه میدیم. 4 تا ایالت رو تا حالا پشت سر گذاشتیم، 4 تا دیگه‌اش مونده و بریم ببینیم اینجا چه خبره. در ضمن اینجا یکی از دوستای خوبمون همراهمونه که داره راهنماییمون میکنه توی این قسمت. ایشون سلام، شکیبا هستم. خیلی خوشحالم از آشنایی با بچه‌ها. داخل اینستا باشون آشنا شدم و از پیج بسیار خوبشون خیلی ایده میگیرم، خیلی لذت میبرم و خوشحالم که همچین دوستایی توی آمریکا پیدا کردم. سیده همچنین. بریم با هم دیگه آلاباما رو بگردیم. بزن بریم. واقعا به نظرم کسی که دانشجو اینجا خیلی سخته براش. یه چیزی که اینجا متاسفانه معضله، توی این ایالت خیلی ها ریسیس یا همون نجات پرستن. تو که این چند وقت اینجا زندگی کردی نظرتو بگیم. حالا بیا یکم راجع به دانشجوها و زندگی دانشجویی و کلا قیمت‌ها و اجاره ها چجوریه. یه چیز جالبم راجع به این بوتانیکال گاردنی که الان بهتون نشون دادیم بگم. یکی از اتفاقای خیلی وحشتناک این شهر اینجا افتاده. نظر تو راجع به اینجا چیه؟ ساعت تو راه بودیم که از میسیسیپی برسیم به آلاباما و بالاخره رسیدیم به هتلمون که دیگه چکین میکنیم و بریم این آلاباما رو هم بگردیم. اینجا هم هتل سوپر 8 رو گرفتیم دوباره، چون توی میسیسیپی خیلی راضی بودیم و خیلی اتاقش تمیز و خوب بود و نو بود. دیگه اینجا هم سوپر 8 رو گرفتیم که شبی حدوداً اینجا یکم گرونتر از میسیسیپی در اومد، مثلا $75 بود شبی و دیگه 2 شب اینجایی. ببینم از اتاقم. این اتاقه دیگه اینجا به خفنی و نوعی اونجا نیستش ولی بازم ترتمیزه، نه؟ آره یکم کوچیک‌تره. اونی که تو میسیسیپی بود، اونی که داشتیم قشنگ سویت بود. ولی خب میز مطالعه داره دیگه. من فردا رو قراره کلا از اینجا کار کنم. اونجا خب نو بود، بعد مثلا کافی میکر حتی نداشت. میدونی اینجا دیگه همه چی هستش. کوچیک‌تره ولی فکر کنم به خاطر اینکه آلاباما هم حداقل یکم بیشتر توریستیه نسبت به میسیسیپی، برای همین یکم هم گرونتر هم کوچیک‌تره دیگه. این نقاشیش قشنگه. بریم استراحت کنیم تا فردا. بعد چند ساعت کار زدیم بیرون که شهر برمینگهم آلاباما رو بگردیم و اول از همه اومدیم برای غذا یه دونه رستوران بار محلی به اسم اینجا اسمش بلک مارکت گریله و تازه فهمیدیم که رستوران رو اشتباه اومدیم. رستوران بغلی مد نظرمون بود ولی اینم خیلی قشنگ بود، حالا هوا و فضاش. همچنان داریم دنبال رستوران مد نظرمون میگردیم. بالاخره پیداش کردیم، ساس سول کیچن باربیکیو و البته اومدیم نشستیم، غذامون هم سفارش دادیم. این هم از غذای ما، همش باربیکیوه. سویتی چیکنشو گرفتم که خیلی مسکه معروف بود. من عکسشو دیدم توی گوگل و پسندیدم. آره. گوشت مرغشو توی چای شیرین و آب خیارشور اول میخوابونن، بعدش دیگه کبابش میکنن. ما ماشینمون رو همونجا پارک کردیم و شکیبا داره ما رو میبره این شهر رو نشونمون بده. حالا بریم ببینیم کجا رو قراره ببینیم. خوش اومدید به بام برمینگهم با یه رنگین کمون زیبا. اینجا اسمش هست ولکان استیت پارک، بام برمینگهامه و بزرگترین مجسمه چدنی دنیا اینجاست و کوچکترین
مجسمه انسان نما هم اینجاست. خب دست بارانی. و این مجسمه هم در واقع به نماد صنعت آهن و استیل و فولاد این شهره. اینجا هم در موردش توضیح داده و دیگه یکی از جاذبه‌های اصلی این شهره. الان هم شانس ما دیگه هوا مهیه، رنگ و لعاب شهر رو کمتر می‌بینیم، منتها ارزشش رو کاملا داره به خاطر این رنگین کمون و طبیعت زیباش. در ضمن ولکن اسم یه خدای رومیه، اینجا هم راجبش نوشته خدای رومیه، کارای فلزی. مگه اون موقع فلز ملز داشتن زمان رومیا؟ این هم همین حضرت خدای ولکان که به یه شکل دیگه این پایین گذاشتنش. آزمایش چشمه این یکی. مقصد بعدیمون بوتانیکال گاردن این شهره که اینجا هم جزء جاذبه‌های اصلی شهر لیست شده بود. اومدیم ببینیم چه خبره. ببین چقدر انواع اقسام کدو داریم ما توی آمریکا. سری قبلی که من این کدوها رو دیده بودم توی گوگل سان فرانسیسکو بود که یه برنامه‌ای داشتن، برنامه پاییزی بیری. آره. بعد همه این انواع اقسام کدوها رو اونجا داشتن. همینطور که توی این باغ زیبا راه میریم گفتیم که یکم با شکیبا جون صحبت کنیم راجع به تجربهش از زندگی دانشجویی توی آلاباما. اول از همه بگو ببینم تو این شهر که نیستی، نه؟ یه شهر؟ نه، من یه شهر 50 دقیقه اینجا هستم. یه شهر کالج تاونه، خیلی کوچیک‌تر از اینجاست. خیلی دیدای متفاوتی دارن نسبت به جنوب، جایی مثل آلاباما، ولی من واقعا تجربه‌ام خوب بوده و آدمای خیلی گرم و مهربونی هستن اونجا. و خب من دوست داشتم که کلا شهر کوچیکی اول بیام واسه زندگی دانشجویی خودم. ترجیحم این بود که کوچیک باشه. احساس می‌کردم راحت‌تره، هم از لحاظ زندگی، هم از لحاظ رفت و آمد به دانشگاه. از لحاظ مالی هم احساس می‌کنم بهتر بود تا اینکه بخوای شهر بزرگ زندگی بکنی. و بعد من چون خیلی آدم سرمایی هستم اصلا نمیتونستم، با اینکه خودم حالا بچه سمت غرب بودم و همیشه کوهستانی بوده، ولی خب کلا هوای گرم و بیشتر دوست دارم. مثل شماله برای من اینجا وایبش بیشتر، مرطوب خیلی، بارونی خیلی. چیزی که خیلی برام جالب بود این بود که من هیچ وقت خودم همچین تجربه دانشجویی نداشتم دیگه. خودم تو لس آنجلس بودم و کلی برنامه بود و پر هیاهو و پر ایرانی و همیشه فکر می‌کردم من به شخصه اگه همچین جایی بودم، حالا دور از جون شما ولی من دق می‌کردم، خواستم ببینم که حالا اصلا از نظر زندگی اجتماعی یا مثلا بعدای دیگه زندگی غیر از دانشگاه و اینا چجوری به اونا رسیدگی می‌کنی توی شهر کوچولویی که خیلی خبری نیست. یه چیزی که اینجا متاسفانه معضله شاید میشه گفت اینه که خب کامیونیتی ایرانی خیلی بسته و کم و کوچولویی داره دیگه. فقط دانشجوها هستن که من فکر میکنم بیشتر از 90 یا 100 نفر حدوداً دانشجو داریم توی شهرمون. هیچ رستوران ایرانی نیست که بریم یا مثلا مغازه ایرانی باشه که وایبشو بده. میدونی این حس دلتنگی هی بیشتر و بیشتر میشه نظر من. دیگه مجبوریم دیگه میگذرونیم. خوبه. بس با چه کارهایی خودتو مشغول میکنی؟ واقعا به نظرم کسی که دانشجو اینجا خیلی سخته براش اینکه بخواد خیلی تفریح بکنه، خیلی وقت بگذرونه. کلا برای من به شخصه وقت خیلی زیادی نمیمونه که مثلا بخوام بگم واقعا خیلی احساس دلتنگی همیشه هست، ولی بعضی وقتا انقدر دیگه شما درگیر درس میشی و دانشگاه که اون احساس دلتنگی بازی ذره کمتر میشه و تو عادت میکنی بعد یه مدتی. یه سری کارا رو انجام میدم، چه توی دانشگاه روی کارهای خودم و روی پیجم اینا دارم کار میکنم. بیشتر وقتم پر میشه تقریبا، ولی خب دیگه در طول هفته هم با خانواده صحبت میکنیم. طبیعتش هم خوبه به نظر من، طبیعت اینجا رو دوست دارم. اوقاتی که وقت داشته باشم میرم میگردم دیگه. خب حالا بین تمام این ایالت‌های دور و بر که بهشون سفر کردی
اول کدومو بیشتر دوست داری؟ بعد آلاباما رو چجوری مقایسه میکنی؟ من از همه بیشتر شیکاگو رو خیلی دوست داشتم، خیلی زیاد تمیز بود، من واقعا از اینش خیلی لذت بردم. شهر خیلی تمیزی داشت، یه مقداری سرده، من توی فصل خوبش رفته بودم. کلا جاهایی رو ترجیح میدم که اکتیوه، به خصوص شباش، یعنی شباش خیلی زنده تر باشه. من دوست دارم جای اونجوری زندگی بکنم. دوستای خوبی شما بتونین اینجا گیر بیارین خیلی نعمته به نظر من، چون وقتی مهاجرت میکنین دوست پیدا کردن خیلی سخت میشه. اگه بتونین دوستای خوبی داشته باشی هر جایی باشن، من خودم ترجیح میدم برم جایی که دوستام هستن، ولی خب اینجا جاب مشخص میکنه که تو کجا باید بری در واقع. فکر میکنی برای کار حاضر باشی بعدن هم توی آلاباما یا مثلا ایالت این دور و بر بمونی، یا دیگه دوست داری بری یه جایی که ایرانی زیاد باشه، زندگی شبانه قوی تر باشه؟ حقیقتش اینه که اونو واقعا ترجیح میدم، ولی خب با توجه به شرایط آدم برای زندگیش قطعا باید بره یه جایی که کار داره دیگه. به نظر من کار اینجا رئیست میشه، هر جایی که اون بگه تو باید بری یه جوری، مگر اینکه حالا یه چند تا گزینه‌های خوبی داشته باشی بخوای از بین گزینه‌هات انتخاب بکنی. اگه مثلا گزینه‌ای نباشه که آره قطعا میمونم اینجا. اگه مثلا مجبور باشی یه جایی مثل اینجا زندگی کنی، یا اینکه کلا بری یه کشور دیگه یا حتی ایران، باز حاضری بمونی کلا توی ایالت‌های این مدلی کم کوچیک‌تر و کم ایرانی‌تر و اینا؟ آره قطعا. من آمریکا رو خیلی دوست دارم واقعا. اصلا دوست ندارم مثلا بگم اینجا خیلی چیزی اذیت هم کرده، یا مثلا به خاطر اینکه حالا خیلی شلوغ پلوغ نیست، دوستی اگه نداشته باشم حاضرم اینجا رو ترک بکنم. نه، اینجا رو واقعا خیلی دوست دارم و فرصت‌هایی که اینجا به آدم میده احساس می‌کنم هیچ جای دیگه نمیتونی داشته باشی. به خصوص من به عنوان هنرمند اینو خیلی درک کردم، چون شما واقعا توی ایران اگه هنرمند باشی زندگیت واقعا سخته، مگر اینکه دیگه خیلی جا افتاده باشی. ولی خب اینجا رو من فرصت‌ها رو خیلی بیشتر می‌بینم و اینکه ارزشمندتری انگار، و کار تو اینجا خیلی ارزشمندتره به نظر من. آره دقیقاً منم همینو حس میکنم دیگه. یعنی اینجا آدم میتونه حالا با استعدادی که داره، با همون کاری که بهتر از همه کار دیگه میتونه انجام بده، میتونه بالاخره فرصت پیشرفتی پیدا کنه. خیلی هم تو ایران موفقن، ولی خب همه کس با هر استعدادی و مسیر مستقیمی نمیتونه بره موفق بشه. از طریق درس خوندن بیای بری مثلا به چیزایی که میخوای برسی، واقعا تو ایران نمیشد. باید هزار تا پیچ و خم دیگه میومدی وارد قضیه میکردی تا بتونی به یه حالت نیمه موفقی برسی. خب حالا رسید نوبت سوالای من. شنیدم که توی این ایالت خیلی‌ها ریسیست یا همون نژاد پرستن و دوست دارم حالا تو که این چند وقته اینجا زندگی کردی نظرتو بگی. میدونم که البته شهری که تو هستی خیلی شهر علمی و دانشگاه و فضاهایی که مثلا دانشگاهی هستن خیلی کمتر دیده میشه، ولی در کل میخوام بدونم نظر راجع به کلا ریسیست بودن اینجا و اینکه انقدر همه ایالت‌های دیگه میگن اینا خیلی نجات پرستن، راسته یا نه؟ خب همونطور که میدونین تجربه ها به نظر من خیلی شخصیه و متفاوته. من تجربه خودم این بوده که همونطور که شما هم اشاره کردین، خب من جایی که دارم درس میخونم شهر دانشجوییه. شهر دانشجویی هم خیلی حالا تفکرات بازتر، خیلی روشنفکرترن و واقعا یه چیزی که من برام خیلی عجیب بود این بود، برخلاف تصور مثلا عامه مردم این که آره مثلا شهرهای حالا جنوب آمریکا این شکلی ان یا مثلا ممکنه نگاه‌های نجات پرستانه داشته باشن و اذیت بشین، من واقعا تجربه خودم این شکلی بود که خیلی فرندلی ان، یعنی خیلی باهات گرم و مهربونن. حتی خیلی وقتا هم ممکنه ازت بپرسن که تو اهل کجایی، از کجا اومدی، ولی خب با توجه به حالا یه سری مشکلات هم که این بین هست، بین کشور ما وجود داره، من واقعا هر بارم که گفتم حالا مثلا من ایرانی ام یا مثلا از این پارت از ایران اومدم، خیلی دوست دارن بیشتر بدونن و خیلی اتفاقا ایران رو دوست دارن مردمش. برای من خیلی جالب بود. حقیقتشو بخوای در برخورد ندیدم خیلی بخوان نجات پرست باشن یا بخوان برخورد بدی بکنن یا حتی من یه جوری برخورد کنن که من معذب بشم، میدونی؟ و همشون هم چیزی که میگن اینه که ما خیلی دوست داریم بیایم ایران رو ببینیم، یعنی واقعا هم تاریخ و هم فرهنگ رو خیلی دوست دارن و آرزو میکنن که یه جوری راهها باشه بتونن بیان حتی ایران رو ببینن. حالا من یکم اینجا مضمون اضافه کنم، به خاطر اینکه توی ولاگ میسیسیپی صحبت کردیم راجع به این قضیه. بعد از اینکه اومدن تبعیض نژادی رو ممنوع کردن سال 1960 خورده‌ای که ایالت‌های میسیسیپی و آلاباما و اینا قانونگذاراش خیلی مخالف بودن با پایان
دادن به تبعیض نژادی، توی میسیسیپی خیلی از سفیدپوستا کلا از پایتختش که جکسون بود رفتن شهرهای کوچولو اونجا مستقر شدن، اونجا سیاه‌پوستا رو آزار و اذیت دادن، سیاه‌پوستا هم اومدن ریختن توی جکسون و کلا دموگرافی ایالت خیلی تحت تاثیر قرار گرفت به خاطر اینکه اون زمان خب خیلی از سفیدپوستای میسیسیپی واقعا نژاد پرست بودن و اصلا دوست نداشتن تفکیک نژادی به پایان برسه و بیزینس‌ها و مدارس و اینا ترکیب بشه. و حالا آلاباما هم یه ذره همچین داستانی داشته و خیلی از سفیدپوستا تو نقاط خاصی متمرکزن، اونا هستن که معروفن به اینکه حالا شاید یکم نژاد پرست‌تر باشن. واسه من می‌خواستم از شکیبا بپرسم با اون دسته از افراد هم تجربه‌ای داشته یا اینکه کلا همیشه تجربت با جامعه علمی و اینجور چیزا بوده؟ اصلا رفتی توی اون قسمت ایالت یا نه؟ آره میشنم اینا رو میگن، ولی من حقیقتش رو بخوام خیلی نرفتم واقعا. به هر حال ما مهاجرت کردیم به یک کشور دیگه و اینکه خب خیلی جا هم که میگن نباید برین، خیلی سیف نیست و امنیت نداره، به خصوص حالا چه هوا تاریک بشه یه سری جا خیلی کوچیک و خلوته و خب پیشنهاد خود مردمش اینه که بهتره که مثلا نرین خیلی تنهایی. من واقعا اونجور جایو نرفتم، ولی تجربه خودم که با مثلا افراد خیلی مسن‌تر بوده، با سفید پوستا بودم، حالا با رنگین پوستا بودم، ولی خب من واقعا تجربه‌ای نداشتم که بگم برخورد بدی مستقیما باهام شده. یه سری ممکنه اگه تجربه داشته باشم، ولی خب من واقعا خودم تجربه همچین چیزی نداشتم. خیلی مهربونن، به خصوص اونایی هم که خیلی سنشون بالاست خیلی مهربونن، حتی تو رو خونه دعوت میکنن. من خیلی دوستایی دارم که مثلا شاید همسر من بابا بزرگام از دست دادم، ولی خب همسن بابا بزرگای منن و خیلی برام جالبه، هم منو دعوت میکنن، اونا میان خونه من و خیلی واقعا مهربونن. من خودم تجربه بدی واقعا نداشتم. شهرهای دیگه‌ای هم نرفتم، مثلا خیلی جاهای لوکال‌تر و محلی‌تر نبودم. من فقط توی جایی دارم زندگی میکنم که خب دانشگاهه و خب افراد آکادمیک و علمی هستن. کلا هم همیشه من دوست دارم تهش به این نتیجه برسیم که واقعا هیچ وقت نباید بیا کلا کلیگویی کنی راجع به یه جامعه‌ای بگی که اینا قراره مثلا نجات پرست باشه. آدم مثلا وقتی با این فرض بره وارد یه جامعه‌ای بشه، از اول همینجوری انرژی منفی داره. در صورتی که تو همه جوامع میتونه همه جور آدمی باشه و من خودم به شخصه واقعا تجربه بدی نداشتم و همیشه با پیش‌فرض و نمیدونم اینجور چیزا مخالفم. توی تگزاس هم ما رفتیم یه جایی که معروف بود به نجات پرست ترین شهر آمریکا. بنده خدا همه اصرار داشتن که نشون بدن نجات پرست نیستن به خاطر اینکه این برچسب بهشون چسبیده و بیچارا اصلا من دلم براشون میسوخت حقیقتش. یه چیزی که منم حالا خیلی دوست دارم اینو اشاره بکنم اینه که تازه رفتم اونجا با آدم‌ها آشنا شدم، یه سوالی رو همیشه از من خیلی میپرسن، این که تو آمریکا رو دوست داری؟ این سوالو اگه دیده باشین خیلی از آدم میپرسن و خب واقعا دوست دارن که بدونن نظر تو راجع به کشورشون چیه. بعد وقتی تو میگی آره مثلا من واقعا آمریکا رو دوست دارم، خیلی مثلا مردمش رو دوست دارم، به خاطر اینکه احساس میکنم یه همچین دیدایی روشون ممکنه باشه و خب آگاهن از این، خیلی دوست دارم بدونن که تو راجع به کشورشون چه جوری فکر میکنی. و خب همیشه هم این سوالو ازت میپرسن که آیا دوست داری بمونی یا دوست داری برگردی. من اینو خیلی ازم میپرسن توی جایی که دارم زندگی میکنم و من از یکی از دوستای آمریکاییم که اینو پرسیدم که دلیلش چیه، میگفتن که ممکنه مثلا یه سریا فکر کنن بگن آره اینا چون دوست ندارن ماها بمونیم، دوست دارن بگیم میخوام برگردم. ولی من از خودشون که این سوالو پرسیدم گفتن که ما خیلی لذت میبریم وقتی شما میگین دوست داریم بمونیم، به خاطر اینکه میدونن که تو احساس و وایب خوبی کشورشون بهت داده و همین دلیل تو خیلی کشورشون رو دوست داری که دوست داری اینجا بمونی. و به خصوص آدمایی که آکادمیکن و خب تحصیلایی دارن، خب خیلی اینا دوست دارن دیگه، به هر حال برای کشورشون هم خوبه و خوششون میاد از موندن آدمایی که تحصیلات دارن. تا حالا پایتخت ایالت رو رفتی یا نه؟ چون ما متاسفانه نمیرسیم توی این مسیرمون به اونجا سر بزنیم. اگه بتونی خودت بهمون بگی عالی میشه. من خیلی کوتاه رفتم اونجا رو، اینجوری که بخوام برم بمونم بگردم حقیقتش بخوام نه، ولی خب خیلی کوتاه رفتم سر زدم، اینجوری از کنارش انگار رد شدم، در واقع تاچش کردم. فقط جای باحالیه و چیزی که خیلی توجه منو جلب کرده اینجا، برخلاف ایران احساس میکنم که اینجوریه دائما مرکز یک حالا استان میشه، شهر بزرگ اون استان رو میذارن، ولی خب اینجا این شکلی نیست. مثلا برمینگهم فکر کنم بزرگتره از لحاظ مساحت، ولی مونتگومری رو مثلا اینجا مرکز این ایالت دونستن و خب این برای من خیلی جالب بود و همه امکانات و همه چی هم بین ایالت‌ها توی یک ایالت بین شهر اون ایالت پخش میشه به طور مساوی. این خیلی برای من جالبه. شکیبا یه تیکه فیلم هم داشت برای اینستای خودش میگرفت. یه پیج خیلی قشنگ هم داره که پیشنهاد میکنم دنبال کنید. یوتیوب هم فعالیت شروع کردی نه؟ آره میخوام شروع کنم، فعلا نه، ولی خب فعلا روی اینستاگرامم، حالا
ان که یوتیوب شروع کنم. بسیار عالی. منم که اینقدر سردم شد دیگه ژاکت حسین رو پوشیدم، خیلی داره هی رفته سرد میشه. حالا بیا یکم راجع به دانشجوها و زندگی دانشجویی و کلا قیمت‌ها و اینجور چیزا هم بگو که مثلا اجاره ها چه جوریه، حالت میانگین اوریج و اینا بگو. اون فاندی که شما میگیرین از دانشگاه، اون حقوقی که دریافت میکنین پوشش میده اگه شما فول فاند باشین. خب این خیلی خوبه و واقعا نیازی نیست شما حالا پولی انتقال بدین از ایران و خب فشاری نمیاره. ولی من احساس میکنم که کلا خیلی جای گرونی زندگی نمیکنم و خب ایالت ارزونیه فکر میکنم، حالا نه خیلی ولی جزء ایالت‌های ارزون حساب میشه، اما میسیسیپی ارزون تره، اینو باید بگم حتما اینجا. واسه خونه مثلا شما میتونین بین 700 تا 800 یه خونه رو اجاره کنین و اگه بخواین یه خونه بهتر بگیرین، بزرگتر بگیرین تا $1000 اینا میتونین، ولی خب میتونین شیر کنین خونه رو، یعنی یه اتاق میتونین بگیرین با یه نفر دیگه شیر کنین. حالا در کنار اینکه حالا خرج زندگی و درس و اینا رو میدی، آیا چیزی هم تش میمونه که باشه کم سفر بکنی یا مثلا ایالت‌های دیگه آمریکا رو ببینی، یکم فان داشته باشی؟ کلا خیلی رشته به رشته فرق میکنه. من به عنوان کسی که خب رشته هنر داره اینجا میخونه، خیلی فاند واقعا حقیقتشو بخوایم بالا نیست واسه رشته ما. ممکنه یه کوچولو سیوینگ بمونه واسه که بخوای بری، ولی خب بچه‌ها سعی میکنن اگه حالا کنفرانسی میرن یا دوست دارن حالا نمایشگاه جای شرکت بکنن از گراد اسکول فاند بگیرن، معمولا دانشگاه یه هزینه رو بهت میده که بتونی باش سفر بری، تو کنفرانس‌ها شرکت بکنی. اونجوری باشه حالا شاید آدم بتونه بره، ولی خب این که خیلی بخوام سیوینگ داشته باشم اینجا و بخوام ایالت‌های دیگر رو برم، نه واقعا. مگر اینکه چرا با بچه‌ها مثلا میتونیم بریم این ور اون ور شیر بکنیم. آره هزینه رو شیر بکنیم. آره میتونی. مرسی از تمام اطلاعاتی که دادی. اگه حالا چیز دیگه هم هست که دوست داری بگی راجع به این ایالت که عالی میشه. هواش مثلا آب و هوای اینجا اگه بخوام خیلی مثال بزنم به نزدیک‌ترین جا توی ایران، به شمال ایران از نظر من خیلی نزدیکه، به خاطر اینکه خب تابستوناش خیلی گرم و شرجی میشه، رطوبتش خیلی بالا میره. الان اینجا برای من واقعا وایب چالوسو داره. زمستون چقدر سرد میشه؟ چون الان که پاییزه، الان خیلی هوای قشنگی داره. بین 10 تا 13 درجه است فکر میکنم الان، ولی زمستوناش تا 0 یا حالا -1 اینا میره، نهایتا -1 و 2 شب بره، شاید هم بیشتر از وقت بیاد پایین. خیلی سرد نیست، نه چون دیگه جنوبه. آره یکم دیگه جلوتر بریم تو قسمت باگ گاردنیم، یعنی دیگه اینجا به اون میگه که این قسمت اینجا یه حشره گازت میگیره جلوتر، یه حشره دیگه همینجوری، تا اینکه دیگه یاد بگیری اسم حشره ها رو. پاتو نذاری تو این باگ گاردن هم که به فارسی میشه باغ حشره ها. خب حالا شکیبا رو خف کردیم روی این پل، مراقبش نیفتید. سوال آخرم ازت بپرسیم، اگه بخوای یه دونه ویژگی رو بگی که آلاباما رو نسبت به ایالت‌های دیگه متمایز میکنه، اون چیه؟ اسیر گیر آوردن اینجا. ببین دستم داره یخ میزنه. همه چیز شیرینه، نمیدونم حالا این مختص به فقط آلاباماست یا نه، ولی خب این که میگن توی جنوب همه چیز اینجا شیرین تره. احساس میکنم این شیرینی هم رفته توی اخلاقشون، چون من با یه سری از آدما که صحبت میکنم تجربه شمال آمریکا زندگی کردن دارن، جنوب آمریکا زندگی کردن، من خودم تجربه ندارم، میگن که انگار اینجا خیلی جو خانوادگی بیشتره و خیلی مردمش گرمتر و مهربونترن. حالا نمیدونم چقدر درست باشه، ولی خب اینو خیلی میگن. خب آره توی غذاهاشون هم حتی خیلی شیرینی و نمیدونم سویتی و چایای شیرین و اینا خیلی زیاد بود. حتی شیرین سرد، چای شیرینی که با یخ خورده میشه اینجا خیلی معروفه. حتی برگر منم که مرغ توش بود، مرغش رو باز دوباره توی یه چیز شیرین مرینیت کرده بودن. اصلا شیرین نبود ولی خب باز دوباره توی چای شیرین مرینیت کرده. اصلا یه چیز جالبه دیگه. کلا همه چی تو مثلا قسمت شیرینیاش دوباره همه چی مثلا پای و نمیدونم پودینگ و چیزای شیرین ترین حالت ممکن رو گذاشته بودن توی منوی غذایشون. حالا خب میگم حالا فعلا یه رستوران رفتیم ولی شکیبا میگه کلا همه جا همین جوریه. مرسی برای تجربه ها. حالا میتونی از اینجا بریم. اینم از شرایط من که دارم فیلم میگیرم، اومدم وسط آب در شرایط سخت واقعا تلاش میکنن. بسیار ممنونم از شما واقعا، به خاطر اینکه من شما رو که همراهی نکردم، شما انگار منو همراهی کردین. من واقعا لیدر خوبی نبودم، ولی خب بسیار ممنونم که منو داشتین با خودتون. آره منو بردین، منو آوردین اینجا. میگفت حالا این بوتانیکال گاردن رو نیومده بوده، خلاصه همه جا رو قراره ببریم و شهرش رو بهش نشون بدیم. خب بریم مقصد بعدی توی بیرمینگهام، یکی دیگه از نقاط نمادین این شهر رو ببینیم. امیدوارم که تو قسمت بعدی 4 تا آدم هم ببینیم، حداقل ببینیم آدمای اینجا چه شکلی هن. من هنوز نمیدونم آلابامایی‌ها چه شکلی هن.
جالبم راجع به این بوتانیکال گاردنی که الان بهتون نشون دادیم بگم اینه که خب همیشه ما سعی می‌کنیم جاهایی که باغچه‌های بوتانیکو داره، حالا چه ایالت‌های مختلف، شهرهای مختلف، چه کشورهای مختلف، باغچه‌هاشو بریم به خاطر اینکه خیلی حس و حال خوبی داره و اون گیاهای اون مختص اون منطقه رو هم دوست داریم ببینیم. ولی یه چیزی که خیلی راجع به اینجا جالب بود این بود که اینجا ورودی نداشت، با اینکه اینقدر بزرگ بود، اینقدر قسمت‌های زیادی داشت، حتی یه باغ وحش هم داره که ما فکر کنم حتی نصف پارک هم نرسیدیم ببینیم، ولی ورودیش کاملا رایگان بود، در حالی که همه جاهای دیگه تا الان تا به امروز ما همیشه ورودی میدادیم، وارد میشدیم. خواستم اینم بگم که خیلی راحت میتونید بیاید اینجا قدم بزنید و کیف کنید و کاملا رایگان. تو واشنگتن دی سی هم مجانیه، ولی اونجا کلا همه چی مجانیه. آره جدی؟ موزه و پارک و اینا. آره. I'm an expert at overthinking things that I shouldn't. You come across as a cool guy, someone who's the opposite. حالا اومدیم ریل رود پارک، یک باد ناجوان مردانه داره میاد و اینجا هم باز دوباره پر از خالی آدم هاست. به خاطر این قطاره اسمش ریل رود پارکه. این خانوم هم داره آماده میکنه اینجا رو برای یه کلاس ورزشی که اینجا قراره برگزار شه. فردا همشون از دم سرما میخورن. بادو ببین. آخ آخ. حالا اومدیم این میدونی که از لحاظ تاریخی و داستانای تلخی که به این ایالت مربوط میشه مهمترین جای شهر. توی ولاگ میسیسیپی راجع به داستانای تفکیک نژادی و پایان دادن به تفکیک نژادی کامل صحبت کردیم. گفتیم که ناحیه میسیسیپی یکی از بیشترین جاهایی بود که توش تفکیک نژادی بارز بود و یکی از جاهایی بود که مردم داشتن به شدت می‌جنگیدن برای به دست آوردن حق و حقوقشون و از بین بردن تفکیک نژادی. حالا آلاباما حتی از میسیسیپی هم بیشتر مرکز مبارزات در راستای به دست آوردن حقوق شهروندی بود و تهش منجر شد به Civil Rights Act و پایان دادن به تفکیک و تبعیض نژادی. این ساختمونی که اینجا هست اسمش هست Civil Rights Institute. یه دونه موزه هست که وقتی میری داخلش کلی اگزیبیت داره، کلی گالری داره با سایز بزرگ و با قید تصویر میتونی ببینی که تو دوران تفکیک نژادی زندگی چجوری بوده، جدایی سفیدپوستا از سیاه‌پوستا توی تمام ارگانا و مدارس‌ها و همه چی رو میتونی ببینی. خیلی تجربه غم انگیز ولی آگاه کننده و درست بغل این ساختمان سیویل رایتس اینستیتوت این بپتیست چرچ هست که یکی از اتفاقای خیلی وحشتناک این شهر اینجا افتاده. اینجا کلیسای جامعه سیاه‌پوستا بوده که یه سری از وایت سوپریمیسیستا، یعنی کسایی که معتقدن که نژاد سفید برترین نژاده و بقیه بی‌ارزشن در مقابلشون، اومدن و این کلیسا رو آتیش زدن و توی همین آتیش سوزی 4 تا دختر بچه هم از بین رفتن که الان اینجا مجسمه هاشون رو گذاشته دقیقاً روبروی اون کلیسا که اینجا میشه این 4 تا دختر رو دید که اینجوری آسمانی شدن رفتن بهش. توی این پارک کلی یادبودهای مختلف از افرادی که توی این مبارزات پایان دادن به تفکیک نژادی موثر بودن و گذاشته.
خلاصه با آتیش گرفتن این کلیسا و به خصوص جون باختن این 4 تا دختر معصوم و یکی از اتفاقایی بود که باعث شد اکثریت مردم آمریکا با قدرت برن سمت این که بگن باید این تبعیضا به پایان برسه. یکی از وقایع دیگه خیلی مهم که توی این شهر اتفاق افتاد این بود که مارتین لوتر کینگ که رهبر جنبش پایان دادن به تفکیک نژادی بود، رهبر جنبش سیویل رایتس بود که خودش از آتلانتا بود، ولی به خاطر اینکه اینجا تبدیل شده بود به یکی از مراکز فعالیت در راستای پایان دادن به تفکیک نژادی، اومد اینجا و یکی از تظاهرات‌ها رو اینجا ترتیب داد و توی همین تظاهرات گرفتنش، انداختنش توی زندان همین شهر برمینگهام. از داخل زندان برمینگهام یه نامه‌ای نوشت که معروف شد به The Letter from Birmingham Jail، نامه‌ای از زندان برمینگهام، که توی این نامه یه حرفی زده بود که این حرف هنوز هم توی گفتمان و شعارهای آمریکا خیلی بارزه. گفته بود که injustice anywhere is a threat to justice everywhere، یعنی هر جایی که کوچکترین بی‌عدالتی باشه میتونه تهدیدی باشه برای عدالت توی سایر جاها. یعنی هیچ وقت نباید بی‌عدالتی رو پذیرفت، چون که تهش منجر میشه به کلی بی‌عدالتی در جاهای دیگه، که همه رو دعوت کنه در راستای عدالت مبارزه کنن و فعالیت کنن. خلاصه اینم از داستان‌های مهم تاریخ آمریکا که توی این شهر و این ایالت اتفاق افتاده. هرچند که همچنان همونطور که گفتیم این ایالت یکی از جاهاییه که هنوز بهش برچسب اینو میزنن که خیلی از مردم شاید نجات پرست باشن و خیلی همچنان تفکیک زیادی توی این ایالت وجود داره، هرچند که تفکیکش رسمی نیست، ولی خب سفیدپوستا جوامع خودشونو دارن، سیاه‌پوستا هم جوامع خودشونو دارن. هیچ وقت دوست ندارم بر اساس اینجور چیزا نتیجه گیری کنیم درباره اعتقادات و نجات پرست بودن یا نبودن افراد. دلایل خیلی زیادی میتونه وجود داشته باشه که چرا الان بعد این همه دهه هنوز انقدر دارن جدا از هم زندگی میکنن، ولی خب هرچی هست این دیگه واقعیتی که الان توی جامعه آمریکا وجود داره و امیدوارم که حالا در دهه‌های آینده شرایط و موقعیت‌های اجتماعی برای همه قشرها به برابری بیشتری برسه. اینم حالا یه سری از یادبودهای افراد دیگه‌ای که توی این جنبش‌ها مؤثر بودن. آهنگ کردی گوش میدیم. شکیبا خودش کرده، برامون آهنگ کردی گذاشته. کرد کرمانشاه. میگه منم شبیه کردای سنندجم. جناب سروان ولم کو ای وقت شو کمینم آمدم زید بازی. حالا اومدیم توی این محله‌ای که مثلا یکم زندگی شبانه داره، یک کافی شاپ. داشتیم کافی شاپ میگشتیم، یهو دیدیم یکی داره داد میزنه حسین. خیلی مرسی از محبتت. خودت معرفی کن. من احمدم، خیلی خوشحال شدم که دیدم. کجا زندگی می‌کنی؟ برمینگهم، الاباما. خانم اینجا داره لیسنسی دندون میخونه. آی ولی نظر تو راجع به اینجا چیه؟ خوشت میاد از آلاباما و این شهر خیلی کوزیه، خیلی اتفاقای خاص عجیب غریبی نمیفته. پس همین زندگی معمولی دانشجویی خیلی خوبه، ولی نه برای زندگی فکر نکنم جای خیلی. پس خانومتون فارغ التحصیل بشن میرین یه جا دیگه؟ کجا دوست دارین برین؟ احتمالاً یا ایندیانا که اونجا من خودم ساکنم، بیشتر اون برم. کدوم شهر؟ ایندیاناپولیس، زاینزویل. آها ایندیاناپولیس. ایندیاناپولیس که سابر باش. آها بسیار عالی. یا شیکاگو یا تگزاس جای دیگه. خب میای با ما بریم؟ کالیفرنیا نه؟ کالیفرنیا هم بودیم یه سال اتفاقا. دوست داشتیم. چرا؟ ولی خب دیگه زندگی آوردمون این سمتی. آره باید یه جاب خوب داشته باشیم که هزینه‌ها رو بتونیم کاور کنیم. بسیار عالی. خب میای یه قهوه بخوریم اینجا یا کار داریم؟ در خدمتتون هستیم. بریم پس. آره بیا. خوبه کافش. بالاخره یه سری آدم هم داریم میبینیم. من الان تازه فهمیدم آلابامایی‌ها چه شکلی هن. تا الان هیچ ایده‌ای نداشتم. اینجا کافش حسابی عطر و بو و حس و حال خاورمیانه داره، کلی نوشیدنی‌های عربی داره اون طرفش، بعد دیگه حامص داره و بوی فلافل هم که میاد ولی هنوز تو منوش پیدا نکردم. خیلی
خوشمون اومد از حال و هوای اینجا. صابش هم یمنی بود، کلا چایش هم یمنی بود، چای کرک ما گرفتیم. بعد دبی میلک چاکلت و اون شیرینی پسته‌ای که گرفته بودن گرد بودش، وسطش هم خامه پسته‌ای، اصلا یه چیز خوشمزه بود با نوتلا. راضی بودین خدا رو شکر. آره ولی باحال بود. آقا هم صاحبش که یمنی بود میگفتش که من زندگی اینجا رو خیلی دوست دارم. میگفت من از نیویورک اومدم اونجا، خیلی به نظرم همه استرس و عجله داشتن، اینجا ملت آرومن، اصلا نجات پرستم نیستن و همه آدما اینجا میتونن موفق باشن و من اینجا خیلی احساس راحتی و خوبی دارم. از وقتی از نیویورک اومدم زندگی بهتری دارم. گفت پارتنرم هم از کالیفرنیا اومده، اونم همینو میگه. واسه همین جالب بود برام، گفتم اینو هم اینجا ثبت کنیم نظرش. چای یمنیش هم مزه کرک خودمونو میده. اصلا نوشته بود کرک. این اومدم اینو حساب کنم دیدم نوشته چای یمنی خط فاصله کرک. خلاصه اگه هوس کردین بیان یه کافی شاپی بشینین و گرم بشین مثل ما، کافی شاپ‌های اینجا همه بسته بودن، این یه دونه باز بود و ما دیگه اومدیم همینجا و خوب راضی هم بودیم. شما هم راضی بودید؟ آره من که خیلی راضیم. ولی اونا بیشتر راضیه. منظورش این است. بنده خدا. وقت خدافزی با شکیبای عزیز فرا رسید. داره برمیگرده شهر خودتون. خیلی خوشحال شدم. قربونت. مرسی. کشیدین خیلی خوشحال شدم از دیدنتون و خلاصه که همیشه بیاین به ما سر بزنید. دارم بیام. دیگه کالیفرنیا منتظرتیم. مرسی. خیلی خوشحال شدم بچه‌ها. ما هم برگشتیم اینجا خیابون 41 اسمش، جایی که بعد از ظهر اومده بودیم واسه رستوران. ماشینمون از ظهر همینجوری همینجا پارکه. اومدیم ماشین رو برداریم، دیدیم چقدر جالب اینجا هم بدون اینکه اصلا انتظارش رو داشته باشیم کلی شلوغ پلوغه. یعنی اصلا انتظار نداشتم که سه شنبه شب توی این شهر بارای به این شلوغی و زندگی بخوایم ببینیم و برام جالب بود. گفتم که اینم معرفی کنیم چون که ما شنیده بودیم که زندگی شبانش همون جاییه که الان رفتیم، این کافه یمنیه بود، ولی الان اینجا هم دیدم که بارا شلوغه. حتی این بار روبروشم اینجا ساترن، اینجا هم باز یه سری آدم دیدم که توی این باره هستن. واقعا باورم نمیشه اینجا انقدر شلوغ پلوغ و حال و هوای باحالی داره. چقدر غیر منتظره. اینجا حتی کنسرت هم قراره امشب برگزار بشه. بلیتاش نفری $35 بود که دیگه ما قراره بریم بخوابیم، ولی جالب بود برام. اومدم تو حیاط همین باره، بعد خیلی باحال بود. اینجا 2 نفر رو دیدم باشون صحبت کردم، خیلی اطلاعات جالبی بهم دادن درباره این شهر بیرمینگهم و مقایسهش با جاهای دیگه. اینا کلا توی آلاباما و توی بیرمینگهم بزرگ شده بودن. یه عکس هم باشون گرفتم که الان اینجا میذارم و یکم از گفتگوهامون رو براتون بازگو میکنم. دیگه از شهر بیرمینگهم زدیم بیرون، داریم از ایالت آلاباما خارج میشیم بریم سمت نشویل که یکی از باحال‌ترین جاهای آمریکاست. خواستم اون مکالمه‌ای که دیشب راجع بهش صحبت کردم و یکم براتون بازگو کنم. خیلی تجربه باحالی بود که رفتم تو این باره و واقعا خوشحالم که اتفاقی اونجا رو دیدیم و رفتیم. اولا که چهارشنبه شب یه همچین حال و هوایی تو این شهر اصلا انتظار نداشتم. بعدم با این 2 نفر صحبت کردم، واقعا فهمیدم که این شهر برنامه‌های زیادی داره همیشه و خیلی راضی بودن از زندگی توی این شهر. گفتن که یعنی حتی آدمی که خیلی اهل جای سوت و کور نیست و نمیدونم دنبال برنامه هست و اینا، اینجا فرصت زیاده. گفت مثلا شهر اتلانتا و شهر نشویل و نیو اورلینز و تمام اینا مثلا 2-3 ساعت با ما فاصله دارن، راحت میتونیم برسیم به شهرهای خیلی باحال و خودمونم برنامه زیاد داریم، مثل همون کنسرتی که دیشب اونجا داشت برگزار میشد. و کلا هم میگفتن اینجا شرایط زندگی خوبه، آب و هوا مثلا
مثلا نسبت به خیلی جای دیگه اوکیه، شرایط اقتصادی به نسبت خوبه. مثلا میگفتن مخصوصا شهر بیرمینگهام خیلی شهر صنعتیه، واقعا زمین تا آسمون فرق داره آلاباما با میسیسیپی. و این جالب بود چون که من قبل از این سفر واقعا همیشه آلاباما و میسیسیپی برام یه سیبی بودن که از وسط نصف شده، چون واقعا هم همینه. یعنی حتی رو نقشه نگاه کنین دقیقاً نقشه‌هاشون و زاویه‌هاشون و همه چیشون عین همه. توی ولاگ میسیسیپی توضیح دادم جفتشون فقط یه تریتوری ایالت جورجیا بودن که حالا بعدن که یه ذره سکونت توشون زیاد میشه دولت مرکزی میاد با ایالت جورجیا یه زدوبندی میکنه، میگه ما بهتون یه سری امکانات میدیم، شما اینا رو رها کنین بذارین که مثلا ایالت جداگونه بشن، و بعدم میان از وسط نصفش میکنن میگن اینور آلاباما اینور میسیسیپی. ولی خب دقیقاً مثل هم بودن از اکثر لحاظا. ولی بعد اون ایالت آلاباما خیلی میره سمت صنعتی شدن، طوری که بهش میگن پیتسبرگ جنوب، چون پیتسبرگ توی قسمت شمالی آمریکا توی ایالت‌های شمالی تر خیلی شهر صنعتیه و بیرمینگهم انگار آینه پیتسبرگ توی جنوب بوده و در واقع این ایالت و مخصوصا شهر بیرمینگهم خیلی صنعتی میشه و خیلی وضع اقتصادیش از میسیسیپی که از قبل کار اصلیشون کشاورزی بوده و همینطور ادامه میدن بهتر میشه. و به خاطر همین هم است که خب شهر رو دیدین دیگه، حالا مثلا جکسون بزرگترین و پیشرفته ترین شهر میسیسیپی بود که کلا هیچ ساختمان بلندی توش وجود نداشت، ولی بیرمینگهم که الان بودیم خیلی شبیه مثلا شهرهای بزرگتر آمریکا بود از لحاظ آسمون خراشا و مثلا امکاناتی که وجود داشت و برنامه‌ها و اینجور چیزا. هرچند که خب تو روز ما داشتیم میگشتیم خیلی آدمای کمی میدیدیم، ولی حالا اون شاید به خاطر این بوده که وسط هفته بوده و مثلا حالا یکم هوا خنک شده بود و اینا، ولی شب دیدم که واقعا خیلی فرق داشت. ازم پرسیدن کجا رفتی؟ جاهایی که رفتیم و گفتم. وقتی که موزه حقوق شهروندی رو گفتم، سیویل رایتس اینستیتوت، گفتن که آخ اونجا خیلی جای خوب و مهمیه، خیلی هم ناراحت کننده و تلخه. ما واقعا تو این ایالت گذشته شرم‌آوری داشتیم. منظورش همین قضیه نژاد پرستی بوده که اینجا بارز بوده زمان تفکیک نژادی و اینکه شدیدترین تفکیک نژادی تو این ایالت و ایالت میسیسیپی بوده. گفتن که آره ما گذشته خیلی شرم‌آوری داریم، ولی خب همین گذشته شاید باعث شده که بیشتر تلاش کنیم که آدمای بهتری باشیم و از اون گذشته خیلی فاصله بگیریم. برام جالب بود که مثلا اینو گفتن و همین باعث شد که بپرسم که ببخشید من اینجوری میپرسم، ولی من شنیدم که خارج از این شهرهای بزرگ و پیشرفته و اینا اگه بریم ممکنه که خیلی مردم نژاد پرست باشن. نظر شما چیه؟ این برچسبیه که زدن به این ایالت یا اینکه واقعا اینجوری هست؟ و اونا هم بهم گفتن که والا اگه بخوایم انکار کنیم که دروغ گفتیم، به خاطر اینکه هستن واقعا جوامعی هستن مخصوصا توی قسمت‌های کمتر شهری، قسمت‌هایی که حالا خیلی روستایی باقی مونده و خیلی تماسی نداشتن با آدمای نژادهای مختلف، فرهنگ‌های مختلف و ممکنه توی یه سری از باورهای قدیمیشون همینجوری مونده باشن و هی تقویتش کرده باشن و به خاطر همین نمیتونم بگم که نژاد پرستی وجود نداره، ولی به اون بدیهی هم که ممکنه برچسب بزنن به این ایالت نیست. همشون اینجوری نیستن، شاید بعضیاشون یه همچین ذهنیتی داشته باشن، ولی بری اونجا خودت میبینی که اکثرا سعی میکنن نشون ندن، سعی میکنن مهربون رفتار کنن و خیلی هم آدمای مهربون و نمیدونم با وجدان و اینجور چیزاین، ولی خب یه سری باورها متاسفانه توشون مونده و خجالت آوره. ولی مثلا امیدواریم که باز هر چی زمان میگذره بهتر و بهتر بشه، ولی باید بپذیریم که این چیزا هست. خلاصه نظرشون این بود، خیلی هم با ذهنیتی که من داشتم منطبق بود که مثلا منم معتقدم که قطعا افراد خوب و بد همه جا هست. یه سری ذهنیت‌ها دیگه به خاطر پیشینه باقی میمونه، بعضی‌ها هم از اون ذهنیت در میان بالاخره هر چی زمان میگذره. یعنی هیچ وقت نباید برچسب زد، هیچ وقت نباید کلی گویی کرد، ولی یه سری حقیقت‌ها رو هم باید دونست و آگاه بود. خلاصه برای من خیلی تجربه جالبی بود صحبت کردن با اینا. خیلی هم بهم جاهای خوبی رو معرفی کردن که تو ادامه مسیرمون بریم، مخصوصا دور و بر اتلانتا، دور و بر نشویل، تو مسیر فلوریدا. همینجوری بهم گفتن اینجا رو حتما برو، اونجا رو حتما برو. کلی جا تو نقشه زدم که تو ادامه مسیر ما هم بریم و ببینیم. یه چیز دیگه هم که برام جالب بود این بود که یکی از این دو نفر اسم کلی از شهرهای ایران رو میدونست. گفت شوهر حالا آنتم، نمیدونم شوهر خالش یا عمش، ولی گفت ایرانیه و اطلاعات
جالبی داشت راجع به ایران و نمیدونم سیاستش و شرایط مردم و شرایط سیاسی و اینا. اطلاعات جالبی داشت که من از یه نفر توی ایالت آلاباما انتظار کمتری داشتم که این چیزا رو بدونه نسبت به کسی که حالا تو کالیفرنیا و اینا هست، ولی باز برام جالب بود که اینجا هم مثلا این جامعه ایرانی داشته که این ذهنیت‌های مثبت نسبت راجع به ایرانی‌ها و واقعیت‌های جامعه ایران رو تونستن منتقل کنن و افرادی که اینجا هستن هم آگاهی داشته باشن. اینم از پایان داستانای ما در این ایالت. الانم که همینجوری تو مسیر هرچی بیشتر میریم سمت شمال پاییزی تر میشه، چون یکم سردسیرتر میشه و از اون بیرمینگهم که بیشتر جنگلاش سبز رو به پاییزی بود داریم میریم به سمت طبیعت پاییزی تر و رنگین تر و همینجوری سفرمون در فصل‌ها رو داریم ادامه میدیم.